سلام خدمت همراهان کانال زدلتی ایران. تو این ویدیو میخوایم به شما آموزش بدیم که چطوری میتونید بالاترین سرعت رو با این مودم دریافت کنید. این نکته ریز داره که لطفا دقت کنید و برای خودتون تست بگیرید و انجامش بدید. همونطور که میبینید این مودم الان باند 173 رو تجمیع کرده و بس شده. به ترتیب باند 1 RFCN شماره فرکانس رادیویش میشه 100، باند 7 میشود 3050، باند 3 میشود 1800. پی سی آی ما شماره دکل ما همش 391 وصل شده. حالا یه اسپید تست بزنیم با این مودم. ضمن مایمو هم نداریم اینجا، مایمو یکه. خب با این تجمیعی که انجام داده سرعت دانلود ما 92 بهمون داده، 16 هم 17 هم آپلود بهمون داده. حالا میخوایم چیکار بکنیم؟ اگر ما بیایم این قسمت باند یک رو تغییر بدیم، باند 7 رو پرایمری بذاریم یا 3 رو بذاریم، سرعتمون تغییر میکنه. به چه صورت حالا تنظیمش کنیم؟ ببینید الان ما میخوایم بریم باند 7 رو تنظیم کنیم که بیاد به صورت پرایمری وصل بشه، اول از همه باشه. باند 7 ما میشود RFCN 3050 و PCI 391. تو قسمت دیوایس ستینگ، ادوانس ستینگ، لوکال فیزیکال سل لاکینگ، قسمتی که اد بزنین، گت هم که بزنین این اطلاعات رو میاره از همون صفحه اول به شما میده. خب ما اینجا 350 ست کردیم، باند 7 اول بیاد با سلایدی 391. خب همینطور که میبینید الان 350 وصل شده رو باند 7، 3 وسط اومده، یکم رفته آخر. یه اسپید تست بزنیم. خب همونطور که میبینید سرعت ما قلوش 30 مگ اضافه شد. ولی آپلودمون ضعیف شد. حالا تست بعدی بریم باند یک رو بیاریم، باند یک اول بود 3 رو بزنیم. 3 میشود RFCN 1800. خب الان چیزی که وصل شد اینجا نگاه کنید، باند 3 و 7 رو تجمیع کرده، یک الان نیست. ترکیب بهش میگن کامپنیشن. این ترکیبا تو هر اپراتور متفاوته. مثلا همراه اولیه سبک تجمیع میکنه، ایرانسل یه جور دیگه است و غیره. همونطور که میبینید دو تا باند داره 60 مگ سرعت میده که از نسبت به دو حالت قبل پایین تر، چون یه باند الان از دست دادیم نیستش. یه نکته ای که خدمتتون میخوام بگم، آپلودمون بالاتر رفته با این وضعیت. نکته ای که میخواستم خدمتتون بگم اینه که شما الان نگاه کنید ما دو تا تجمیع کرده. تو قسمت اینترنت فانکشن نتورک کانفیگوریشن، وقتی ریسرچ نتورکی که میزنیم یک بار شبکه ریلود میشه از اول. خب الان ببینید باند 3 با 1 رو تجمیع کردیم این سری. یک بار دیگه انجامش بدیم ببینیم چیکار میکنه.
بازم 3/1. بازم 3/1. حالا ما از قفل درش میاریم ببینیم که خودش اتوماتیک چی کار میکنه. 1-3-7. حالا یه بار دیگه اسکنش کنیم. هر باری که هر سری که این ریسرچ نتورک رو که میزنید تجمیع بر مختلف انجام میده. این موضوع تو گوشی های موبایل هم هستش، میتونید این موضوع رو بارها و بارها تست بگیرید. با نرم افزار نت مانستر نصب کنید، چندین بار ایرپلین مود بذارین گوشیتون رو و میبینید که دقیقا همین رفتار مودمون داره. الان اصلا رفت رو باند 40 رو برای ما تجمیع کرده، وضع شده. باز یک بار دیگه ریسرچ کنیم. الان کلا رفت رو 2 تا 42. می‌بینی هر باری که اینو یه سرچ میکنید یه چیز وصل میشه. پس شد الان نگاه کنید RFCN که وصل شده 432.92 434.90. اگه این 434.90 رو بریم تو لاکمون بذاریم این اول وصل بشه، سرعت ما متغیره با اون چیزی که الان اینو یه بار رو TD 42 تست کنیم. چلو دو سمک داره 434.90 رو بیاریم اول. بیست 75 بود داره. حالا ببینیم 434.90 موندم. تست بزنیم. تو که می‌بینی یکم سرعت بیشتر شد. با تغییر دادن تو ترکیب این فرکانس ها و باندا شما میتونید سرعت بهتری رو بگیرید. باید بر اساس محلتون چک بکنید، این آیتم ها رو از این صفحه اول در بیارید و تک به تک تست کنید، ست کنید، ببینید که چه حالتی بالاترین سرعت به شما میده. این موضوع بیشتر رو شبکه 4G محسوسه و رو شبکه 5G این موضوعات خیلی اهمیتی نداره، چون باند N78 که در حال حاضر داره ارائه میشه سرعت خیلی خوبی داره و نیاز به هیچ حرکت خاصی هم نداره. بذارمش روی اتوماتیک 4G 5G. خب الان چیزی که تجمیع کرد 173.78. اسپید تست قاطی کرد. همونطور که میبینیم شبکه 5G حساسیت این مدلی نداریم و ترجیحاً اتوماتیک خودش انجام بده، خیلی عالیه و خوب کار در میاره. خب اینم از ویدیوی این سری ما و مورد دیگه نمونده که به شما انتقال بدیم. با تشکر از همراهیتون، ممنون، سپاس، خدا نگهدار.